دست خطت خوب شده حمزه. ببین با تمرین چقدر خوب میشه. سوفیا کوفته رو گرم کن، حمزه دوست داره. باشه آبجی الان گرمش میکنم. خب این خط تموم شد. یالا بیا نهار بخوریم. بیاین بچه ها، بعد از نهار باید تمومش کنی باشه؟ باشه درسته. حمزه یادت نره تو باید بقیه مشقاتو انجام بدی. اینو کلان فراموش کردیم. اون که غذای تندو نمیتونست بخوره. تو یه کاری کن براش نون تست و مربا بیار بخوره. چی کار کنیم؟ گردنمون افتاده و نمیشه کاریش کرد. تازه جناب شوهر دستور داده که مراقبشم باشم. برو بیار. خب به من گوش کن. تلویزیون رو روشن نمی کنی. الان وقت خواب بچه هاست. تو هم الان هرچی آورد میخوری و میری اتاق مامان بزرگت میخوابی. فهمیدی دختر جون؟ بی سر صدا. خودت میتونی؟ بیا همشو بخور. اوهو این چیه؟ دختر برو یه جای دیگه بخواب. من عادت ندارم کسی کنارم بخوابه. یالا برو. کجایی بابا؟ آبجی
از این جنبه فکر کن که به یادت بوده برات لباس هدیه خریده. حالا میمونه حرف عمه. شما که عادتشو میدونی. کسی برای زنش چیزی بیاره اینطوری تو روش میزنه. مردم با سگ دم درش هم اینطوری رفتار نمی‌کنن. خدا، چرا این کلمات زشت استفاده میکنی؟ اینطوری نگو. انگار داره به من خیرات میده. یه جوری لباسو پرت کرد که نفهمیدم چی شد. تو رو خدا رفتارشو دیدی؟ حرفشو شنیدی؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ برو پیش مامان بزرگت. من گشنمه، به خوردنی نیاز دارم، منظورم غذاست. بفرما، بشنو. این یکی دردسر جدیدمونه. مثلا مامان بزرگه مراقب نوشه. اون خودش زحمت یه لیوان آبو نمیکشه، از این مراقبت میکنه. آره؟ همه یه کارا رو ما انجام میدیم، فقط میشینه دستور میده چون خدمتکارای مفتی را بوده. من غذاشو میدم. بیا اینجا، زود باش. از وقتی داداش نفیس رفته عمه دیگه زیادی داره قیافه میگیره. مگه چقدر پول بهش داده رفته؟ صندوقو قفل کرده، با کلیدو گردنش انداخته. من اتاقش رفته بودم، منو با دعوا بیرون کرد. نه خیلی تو رو دعوا نمیکنه. همه زورش فقط به من میرسه. پول هر چقدرم که باشه بالاخره تموم میشه. تو چرا اینجا اومدی؟ همه واسه جاسوسی تو رو فرستاده؟ گم شو از اینجا، گم شو، نبینمت. اینم شده برای من قوس بالا خوز. باشه آبجی، تو آروم باش. چی شد؟ داشتن غیبت میکردن؟ نمیدونم خانم، منو دعوا کرد و بیرونم کرد. وای که چقدر احمقی. باید یواشکی میشنیدی. اما یه چیزی هست، برادرزادم خیلی زرنگه. نمیدونم به کی رفته. برو یه لیوان آب بیار. چشم. جلیل اینطوری نیست. هرچی در میاره برای تو و سمین خرج میکنه. مثل این رسول نیست که هرچی در میاره اول برای هزینه‌های خودش خرج میکنه، بعدش میخواد پیش دوستاش کم نیاره و جلوی اونا میخواد پوز بده، بعد هرچی میمونه تو روی زن بچهش میاره. غذای تو هنوز تموم نشده؟ وای خدا، تمومش کن دیگه. سیر کردنش، شستنش، تمیز کردن و نگه داشتنش، اینا رو همش ما انجام باید بدیم، نه؟ اما مثلا مامان بزرگ ازش نگهداری داره میکنه. حالا بیا اینو نگاش کن. 4 روز دیگه که اون پیرزنه میفته و بمیره، مصیبت این میفته گردن ما، مگه نه خواهر جون؟ آبجی آرومتر بگو، همه میشه. چرا آرومتر بگم؟ بعد از یه سنی دیگه ضعیف و ناتوان میشه، بعدش هم میمیره. چرا هنوز اینجا وایستادی؟ از اینجا برو، صبحونتو خوردی دیگه، باید نهار درست کنیم. برو وای چی شده دخترم؟ نکنه روح دیدی عزیزم؟ ها بگو، یه چیزی بگو، حرف بزن. نو خب چی شده؟ Please don't leave me. Please. وای به انگلیسی چی میگی دخترم؟ به زبون خودمون بگو. ماما بزرگ، منو تنها نذارین لطفا. نه خیلی دخترم، چرا تنهات بذارم؟ حالا چرا این حرفو میزنی؟ شما فردا میمیرین. چی داری میگی؟ خدا نکنه کی اینو گفت؟ ماما چی شده ماما؟ تو تصمیمی تو گرفتی نه؟ که من کی میخوام بمیرم؟ خب بگو، میخوای زهر بخوردم بدی یا میخوای خفم کنی؟ مامان این چه حرفیه که داری میزنی؟ حرف نیست پسرم، حرف نیست. این آخرین کلمات منه. فردا این صدا برای همیشه خاموش میشه. وای مامان کی اینو بهتون گفته؟ زنهای شما دوتا. وای خدای من، خدایا چرا این روز دیدم؟ من چرا اینو بگم؟ عمه برو من دور شو. صوفیا مامان چی میگه؟ این چرا بهت بگه؟ این دوتا که هم دست همن. مامان شما اول اینجا بشین. حالا بگین چی شده؟ اصلا کی گفته؟ این گفته. نه آقا رسول، من نگفتم. من به چی دارین میگین؟
داره میگه که نگفته. مامان که این حرفو زده. خب بگین دیگه. میگم حاله بیا ازش بپرس. این همه چی رو بهتون میگه، کلمه به کلمه حرفاشون رو شنیده و به من گفت. این؟ آره این گفته؟ این که زبونش خوب نیست، بچه چطور میتونه بگه؟ من زبانم خوبه. شما گفتین اگه مامان بزرگ فردا بمیره این مصیبت گردن ما میفته. دیدی؟ بچه کلمه به کلمه شو گفت که اون در موردم چی گفته. و رسول، من تا امروز فکر میکردم که این فقط از من خوشش نمیاد، اما در مورد تو هم یه چیزایی گفته که من نمیدونم چطوری بهت بگم. بگو عزیزم، بگو. اینو گفته بودین که رسولین این که زبونش خوب یعنی نیست. دروغ میگه؟ نه رسول. رسول نه به خاطر تو نیست عزیزم، تاوان اشتباهات خودش رو داره میده. آره بیا بریم اتاق خودمون. تو دیگه با ما زندگی میکنی آره؟ نه خیرم. مامان میگه ما بچه کسی رو نمیتونیم بزرگ کنیم. این زبون ما رو نمیفهمه. من میتونم ترجمه کنم. الان میرم به مامان جون میگم که تو چی گفتی. من زبون رو بلدم اما خیلی کم. تو واقعا میخوای با ما زندگی کنی؟ نه، میخوام دوباره برگردم. از ما خوشت نیومد؟ ما که از تو خوشمون میاد. ما واقعا دوست داریم. نه، همتون خوبین ولی من میخوام پیش بابام باشم. این خیلی دروغگوئه. این همه بادامای مامان بزرگو خورد و به مینا تهمت زد. از اینجا بریم. بازی نمی‌کنیم. بریم حمزه.